سلام دوستای خوبم، به کانال لاولی کوکری خوش اومدین. امروز میخوایم با هم یه حلوای هویج فوق‌العاده خوشمزه و نرم درست کنیم. با من تا انتهای ویدیو همراه باشین. برای درست کردن حلوای هویج نیم کیلو هویج رو خورد میکنیم، پوستشون میگیریم و با 2 لیوان آب میذاریم که کاملا پخته بشه. برای درست کردن شربت این حلوا 1 لیوان شکر میریزیم، نصف لیوان گلاب، و نصف لیوان آب اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم و روی حرارت قرار میدیم. شکر رو با آب کامل مخلوط میکنیم. شکر رو با آب و گلاب خوب هم میزنیم تا شکر حل بشه. و چند تا دونه هل هم داخل این مواد میندازیم و اجازه میدیم تا خوب دم بکشه و عطر هل در بیاد. 1 لیوان آرد رو داخل تابه میریزیم و روی شعله ملایم قرار میدیم و کم کم هم میزنیم تا بوی خامی آرد گرفته بشه. برای پخت حلوا باید آرد رو مداوم هم بزنیم تا یه وقت تاش نگیره، بوی سوختگی نده. و اینکه من این آرد رو 20 دقیقه روی حرارت ملایم هم زدم تا بوی خامی آرد گرفته بشه. نیازی نیست که آردمون تغییر رنگ پیدا کنه، فقط بوی خامیش گرفته بشه کافیه. بعد 20 دقیقه آرد رو از الک رد میکنیم تا اگر گلوله‌ای باقی مونده جدا بشه و دوباره روی حرارت قرار میدیم. هویجمون که خوب پخته شد و آبش کشیده شد، باید اون رو با غذاساز یا مخلوط کن یا هر وسیله که دارین کاملا پوره کنید. نباید دونه های هویج زیر دندون بیاد، یعنی اصلا نباید هویج رو رنده کنید، باید له له باشه. این یکی از مهمترین نکته های پخت حلوای هویجه. آرد رو دوباره روی حرارت قرار میدیم. بعد اینکه آرد گرم شد، روغن و کره رو اضافه میکنیم. کامل هم میزنیم تا باز بشه. 10 دقیقه تو این مرحله باید آرد تفت داده بشه. آرد ما کم کم داره آماده میشه، نیازی نیستش که رنگش قهوه‌ای بشه، در همین مرحله کافیه. کم کم باید پوره هویج رو اضافه کنیم و یه تفت کوچیکی بدیم و بقیه مواد. این حلوا هم درست کردنش آسونه و هم خیلی خوش رنگ و خیلی خوشمزه است.
توی این مرحله پوره هویج و شهدمون رو اضافه میکنیم. باید سریع هم بزنیم، به صورت مداوم پی در پی هم میزنیم تا مواد کامل باز بشه و یک دست بشه. اگه دوست داشتین زعفران اضافه کنید و پودر هل هم بریزین. حلوا رو کامل هم میزنیم، یک دستش میکنیم. دیگه کم کم حلوامون داره جمع میشه. یکی از نشونه های اینکه حلوا آماده شده و دیگه نیازی به هم زدن و تفت دادن نداره اینه که از کناره ها جدا میشه و در وسط ظرف جمع میشه. کم کم حلوای ما داره به این مرحله نزدیک میشه. یه حلوای نرم و خوش رنگ و عالی داریم که کم کم دیگه آماده شده و میتونیم با تکون دادن مایتابمون حالت گهواره بهش بدیم تا حلوا یک دست و قالبی در بیاد. این حلوا بافت خیلی خوبی داره. میتونید با ماسور زدن این حلوا رو به راحتی تزیینش کنید به شکل گل یا هر طرحی که دوست دارین. قابل ماسور خوردن هستش و طرح‌های قشنگی میشه باهاش انجام داد. این گهواره کردن به اصطلاح باعث میشه که حلوا به روغن بیفته و شکل بهتری داشته باشه. من حلوام رو یه تزیین ساده کردم چون ابزار تزیین نداشتم و با یه سری ابزار ساده و پودر نارگیل حلوام رو تزیین کردم. دوستان خوبم، اگر از این آموزش راضی بودین کانال من رو سابسکرایب کنید تا فیلم های بعدی من رو بتونید ببینید. منتظر کامنت ها و نظرات قشنگتون هستم. امیدوارم این حلوای خوشمزه رو درست کنید و نوش جان کنید.